این پنکه رو زیادش کن. کنترلش کار نمیکنه، با همین سرعت میچرخه. اینطوری که خیلی گرمه. آره گرم که هست، ولی چیکار کنیم دیگه؟ پس بچه ها اینجا میخوابن؟ نه، ما که میریم پشت بوم میخوابیم. آخه اونجا که پشه هست. پشه ها به ما کاری ندارن، کرم ضد پشه به خودمون میزنیم. تو کنار خودت بچه ها رو هم اذیت کردی. زندگی با احترام لذت دیگه‌ای داره. انسان خود به خود با همه چیز کنار میاد. هر انسانی نه. خیلی از زنها به خاطر این امکانات آزار شوهرشون رو تحمل میکنه. اشتباه فکر میکنی. زن میتونه عاشق شوهرش باشه، زیر سایه‌اش تحت حمایتش بمونه، یا زیر سایه اسمش بمونه تا از نگاه ناپاک دیگران در امان باشه، یا به خاطر حس مادری هر چیزی رو تحمل کنه تا بتونه راحتی و آرامش بچه‌هاشو فراهم کنه، اما نمیتونه خوشبختی و احترامشو بخره. شما قیمت خیلی بالایی ازش میخواید. شوهره که فقط به زن ارزش میده، چون زنایی هستن که همیشه زخم زبونا و ظلمای خانوادگی شوهر رو تحمل میکنن، مرتب تحقیرش میکنن. هر زنی اگه از اول این سختی ها رو بدونه بهتره. توی این خونه کوچیک و این زندگی ساده این غرور رو از کجا آوردی؟ غرور تو هر زنی هست، فقط بعضی از ترسشون ساکت میشن یا تو دلشون سرکوب میکنن. مسکان، شاهمیر دوباره ازدواج کرده. این اتفاق میافتاد وقتی تو ابراز عشق زیاده روی بشه، جذابیت و ارزشمونم از بین میره. آره، مثل عشق تو که گاهی نصیبم میشه. در ضمن من فکر میکردم که تو ازم بخوای معذرت خواهی کنم. نه، جنگ من با تو سر معذرت خواهی نبود، سر احترام بود.